راز درست کردن ماست مانند سنگ در این قاشقه. هیچ کس این رازو نمیدونه. مواد لازم: شیر 2 لیتر. به اندازه 2 لیتر از شیرمون داخل ظرفمون میریزیم. دقت کنید که حتما شیر رو چند ساعت قبل داخل دمای محیط بذارید. شیرمون سرد نباشه. از نشاسته ذرت به اندازه 2 قاشق استفاده میکنیم که به ازای هر لیتر شیر 1 قاشق نشاسته ذرت میریزیم. حالا مقداری از شیرمون داخل ظرفمون میریزیم و همه رو با هم دیگه هم میزنیم تا کاملا یک دست و یک نواخت بشن. مخلوط آماده شدمون رو به شیرمون اضافه میکنیم و همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم تا نشاسته به راحتی در این حجم از شیر مخلوط بشه. شیرمون رو به ظرفی منتقل میکنیم و روی حرارت مستقیم میذاریم با حرارت متوسط تا زمانی که شیرمون به جوش بیاد. دقت کنید که حتما روی حرارت متوسط بذارید و دائما در حال هم زدن باشید. 20 دقیقه هم میزنیم تا ته قابلممون نگیره. زمانی که شیر به جوش اومد حرارت رو خاموش میکنیم و برای آخرین بار مجددا شیرمون رو کمی هم میزنیم. جن به راحتی به همه نقاط شیر برسه و شیرمون زودتر سرد بشه. زمان میدیم تا 15 دقیقه تا به دمای 45 درجه برسه و آماده اضافه کردن ماستمون به شیر باشه. آخرین مرحله همین زمانه. شما اگر درجه دارید که به دمای 45 درجه رسید که چه بهتر و اگر نداشتید با انگشت مدت 3 ثانیه داخل شیر گرما رو کاملا حس کنید طوری که دست رو نسوزونه و از شیر اون مقدار جدا میکنیم و 4 قاشق ماستمون رو به شیرمون اضافه میکنیم و کاملا هم میزنیم تا یک دست بشن. اینطوری ماستمون رو راحت تر میتونیم به کل مخلوط شیرمون اضافه کنیم. مخلوط ماستمون رو به آرامی از یک گوشه به شیرمون اضافه میکنیم و سپس از یک کنار به راحتی شروع میکنیم به هم زدن کل شیرمون. دقت کنید که سعی کنید رویه حتما خراب نشه. باعث افتخارمه که شما کانال رو سابسکرایب کنید تا من هم بتونم شما رو ببینم و خوشحال بشم. بعد از اینکه ماستمون رو حسابی هم زدیم یه صافی آبکشمون رو روی قابلمه قرار میدیم و چند تکه پارچه رو روش میندازیم تا کاملا گرم بمونه. دقت کنید این مرحله 2 ساعت بیشتر زمان نمیبره، اما اگه بخواید ماستتون ترش‌تر بشه میتونیم بیشتر از 2 ساعت هم قرار بدیم. من 2 ساعت تو محیط گذاشتم و بعد از اون 6 ساعت داخل یخچال. 6 ساعت که از یخچال درش آوردم ماستمون کاملا بسته بود و یه همچین ماست خوشمزه‌ای با یک دستورالعمل آسون به ما داد. من هرچی از شیرینی این ماست بگم کم گفتم، واقعا عالی بود. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. عضویت تو این کانال کاملا رایگانه و نیاز به هیچ پرداختی ندارین. از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تا انتها تماشا کردین خیلی ممنونم. امیدوارم که لذت برده باشید. صورت جدید رو براتون این بالا پین میکنم تا به راحتی دسترسی داشته باشید. لطفا زنگوله روشن کنید که زودتر از بقیه بتونید فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.